ده هم boy onu aldı. عادت کن İçine همون که التماسی چه گی مریم اول که بگردین دیگه دم زعفری آدرس چیزی همش داری داره جعفر آدرس بعدين نگاه که بیاری روز تابیان آقای وکیل این دسته شروع بره نه بینی سه شروعه تا مزام نه بوم مازی ها ما شهرداریان با حضرت پیمکار داشت اثباتی که یه مشکلی داشتن یه نمیرو سلام پیشانه میگم قربونه خوبی؟ قربان چی بابا تو مبلغ هم چیزی حساب هم دست در نکنه انشالله دیگه کارتون حساب سه بنده زحمت چشید میگه هر شدیم بخورم حالا انشالله بتونم خبر خوبی چند روز بدیم با پیجی کار هستی یا نه؟ بله پیجی کار من هستم ولی شما هوای کار رو داشته بود بالاخره هر وقت گفتیم ما بالاخره قرضی جای چه انشالله؟ حالا انشالله ما هم چند روز خبر خوشی انشالله دست اومد انشالله که بیاید و دست میرسیم خب باشه ما در خدمتیم مشهداش اصلی من دفتر یه دلیل سر من در خدمت حالا حضرات یه مشکلی داشته کاملا توش مزار کار میکنه ما در خدمت از باش بالایی معلومه چیزی شاسی ارگانل مهم آگه دولتی برنده یاداله مطمئنه اون گردن کلوب من از پس فردا با برم سر کار همینو الان هم خیلی بریم چیبی کناد کلی بود ای آقا یه چیبی باشون یه سری من داخل بیمارستان پلیسه اسم این جعفر آقایی جعفر پلیس گمرم همسر علی آقا بزنیم ببینیم دختر خانم پیدا شده چون رو دختر بیماریش یکم سخت درسان بیخیال شدون به بلای سرش بیاد بلیس تا برم بپرسیم چی هم بپرسیم دارم آرزو خانم تا برم میدیم تو کمش بکنیم اون روز داخل نبید حداقل برای کو قسمت میدیم چی میگم الو
سلام دویدو آوا دویدو سلام خوبی؟ باشی؟ سلامتی؟ علی سوری خبر؟ رگم کردی؟ علی سوری آوا تو سنه؟ خوب بیاد نه غیر برای داخل بشی و در سر چه خبر؟ حال وضعت خوبی؟ باشی سلامتی؟ دستم در نکنه شکر خدا سلامتی فعلا و دین همین بدبختی دین فعلا والا زنبسیه جو مخ پیدا چون اون شو میته خمن ولی زنبسیه خمن فعلا چه خانم که بیمار بی چه بی انا خدا عملش چه دیگه خوب عملش چه دیگه خوب بهتر بزخت قربون بیا تا داخل چی سر بزنی بیا بیا داخل بشین بیا که بزن بیا تا برن داخل سر بگیر یا خواهی اصلا این کار هوشواس نداره چه خبر؟ سلامتی شوچ قربونت برو داخل بیت یالا بیت علی سوری خوبی قربونه نوکرتم تو پس زحمت چشی احواله خوبی خشی وای چی سر وردی ای بابا ايش كيلو ستيرتا سلام سلام کو احوال بوس بده بيت سلامتی شوچ قربونه بفرما یالا بفرما سلامتی خوش اومدید چه خبر خوبی؟ حال واسو خوش اومد شای اومد بازم پیچی ما بیم سه موزینم دستان در نکن سلامتی شکر خدا همین خانم بیچی گفتی؟ همین بیچی ده ایتونه همون چیگه التماسی چه گی مریم اول که بگردین دیو ده مزبور بیام ده قید مریم از جام راین پیا کردم خدا بیمارش بود هزینه‌ش هم خیلی بی در رام یه خورده نزول چون یه سربازی هم به خاطر رام بیمارستون من زندان نزول کردی دو ما رام وارد در خوش یه زمین داشت مخد زندان دیوم بعد سر دیوم آزاد کن ما رام پر زمین خوش داشت کنسیم به چلش بود هیچ اومد را فروختش شد امون زندان آزاد یکی همین هم با برا بسا همین که هم حالش بهتر و بیادایی مال دنیوی یا یه ره اتنی سالون خبری انده میگوی بینی پیدا شدی دست من در نکنم نیست والا با خدا مخواهم یه جیب دستم بنا همی ساختمونه درستش کنم یه سری ره همی بگیم مریم گردم امروز هم شب ما نام یه بچه بیچه فرد نکنم پیدا شد ما رو مشتی تو یه نفر زنی مزنیم اسم و فامیل همه چیشه هم داد من بردم تحویلش هم امروز زینه اومد تنگو با بچه مال می نونو ارها دروچه ارزینه دروچه اصلا خبر هیچ کس نه نونو زنم شد نده نونو کوی راست اصلا دام رد دوشه از فاقر بچه گردی موزیش نیا و بیرین تیپی ها کنم حالا آدم بری هم نبین همین طورش اشتباه چی خون شد الان زنیزه اسم همه چیز دا هر چیزی نشد نیکی مخواه اسم چی ننوشتم من اکسلی چیزی هم میده دیواره اشتباه کردی مطمئنه چون وقتی یکی یا اسم همه چی شود بگو ما به آزمایش دی ان ای به الان کاری که بومی نه نه اصلا نشون نه آمده گم اسم فامیل چیزی گو از کن معلوم چی منها درست بگو من اتفاقا شکی همه هم کردم شکی همه هم چون وجبه گوادای ایبرش که باید مولتی یا خوبی میگه چی این جعفر میشوزی جعفری های چند باری همراهی بنده خدا که با تو مبی یه جعفری بی با تو مبی داخل بیمارستان جعفر خوب جعفر معموله زنبسه هم خیلی اتفاقی هستش و اصلا زندگیش هم گوبران نیست زیاد یعنی زینش مثل همی هم دور که مریضه یه چندی بوش روی بیمارستون بردش یا بردش چندی اون رنج اختی یه مراسم خواهی سپوری هستی جی رفتیم بی ایسه بعد چند رو دیون زعفر خشومت این که با زینه چی بخوام خواهی کردیم بی اسمش فاطمه بی ولی نه زینه می بی
پرسشون که با موقعی که رام بیردن بیمارستون یه نفر قد 3 نفر اون سوالش از اینش باید حد زینش بیا هرچی بی هیچی عمره تا هیچ علیه ازادار بی چی زینه مورد باور چی بی دقیق خمارن یعنی مراسم فاسپوریش ایستگاه زینش الا زنده ای الا گم یه چی بود زنده بود الا اتفاقی بیفته ایسی تام بزن خبرش نارم نام کنی ولی شماره بهش دارم اگر شماره اصل کاره یا بیکاره؟ والا خبرش نام الان فکر کنم یه هفته هست نام کنه است خبری هم بهش نام دادم مولی آله داد تا از شب روزم نه جای اجنبی نیست منزلی چیزی نه لا اگر زنجش بزنم آدرس چیده نه بهتره زنجش. وایسی بند خدا با مادرش گردیم درست این رویانه هیچ یه هم گم شده یا تقریبا یه سال پیمونه گمشده خدا نیست یه خدا الان ده بالمانه در خطو ورد عدد تا یه سال پیانه و در قسمت چی تای خطو واسی تخمونه خیلی مادر شخصیم پیدا کنه من جعفر معموله بالاخره به کار کنیم اما شما شده تو انده باشه صحبتی کنین اما هم من اداره جای همون چیگه از آدرس شده بفر این پیدا شکنی هم سلامتی شو چه خدا من یه ساختمون همین نیمه کاری درست کردیم من اونده وده تو هیانه خوبه ولی بده یه بخوری نفتی منی داخلش بهتره خوبی مسئله زیاد اما همین خوب گرم میشه کنیم خوب گرم باید یعنی ده دقیقه در دستمون لطفاً گرم بهتره اینه بهتره یه خورده سلامت در دیاره چیم سلامت در دیاره ولی باید خانمه درست کنم بودون سلامتش بهتره میبینیم چوی بخیر سر چه خمگان ایزگان بچه سرشان نه فقط قیچشین شیب داره او دنیه این نفس رزیایی ولی گاهی سیمان یا ایزگان بیدی سیمانش رو اصلا جل سرش نداره تا هیچ فقط سیمان چشیم سرش اما سیمانش کیلو 4-5 سان سیمان چشیم سرش خیلی زیبا سرش فقط تنها کاری چی چردم بعدی اونو به نچردم همون بالا ولی یه جد چیزی بزنم زرش پیلن کنده خاص برومه موقع که دراستی شدیم خیلی هم زیاد هم عرض زیاد هم طولش بگاه چی آبادی بود الو نازمانی؟ الو نه فعلا من جایی نازم نرم جعفری آدرس چیزی همش دارید بدم جعفر آدرس الان بگم دارمش نارم ولی ایترام یه شماره بدم تو شماره بدم شماره شده تا دونه منطقه درسته؟ فکر کنم همین طرفه دوا زنش بزنی یا درده مثلا دوباره هی بدبختی و دنبال اینه نبود پیدای بود 914 065 71 25 این شماره خشه حالا اگر باید صحبت کنیم بینیم که زنش بزنیم ببینیم ایتالیا کمک شما میکنی یا نه اگر آشنای چی داشته بود ایتره هیتر یه کمکی تو بکنه کدوم زامنی بود نه آب بشینی باقی خیلی ای بون من آب تبریک کردم ما بحثای تازه میتونیم نه آبش تایی دیگه دست درد نکنم زام تو نیم نه دویدم تو خودش آدمه یه میوه چی بخوای موسیقی مردونه بشین خودشون دادویل نابود میکنن برایم نه باید فیلم بیارم شده بیامیدم حالا یه زنگ همه شماره بزنی باش یه صحبتی کنین آشنا داره ایتره هی یک کمکی تو بکنی با یه سری خطاب ما در خدمتتون دستتون درد نکنه کسی که دیدم خیر رای سلامت خوبی سلامو ما فعلا مشکلات زیاد داریم آقا همیشه بیشتر اصلا ده مردم به هیچ کس وقت میکنه که سر یکی هم بزنه من دلم خواست بیام تی تو اصلا مشکلات زندگی چیز زیادی ده نیو همین راه داره من همینه چه برای بهتره من تا من شو در بقیش وینا این جلو
قربونه اما کی رید باش معلوم بود تحت مزار کنی بید خداحافظ. عزیزمونی قربونت خشومن ولی همون چیزی یه نخه داگلی گون یه نخه کردیم حاجی عزیزمونی بریم به سلامت وقت کردیم بیا یه سری بزنید منو کرد عزیزمونی بریم به سلامت جعفر سلام. خوبی سلامتی؟ ما شماهاتون از علی آقا گرفتیم. خوبین سلامتین؟ اصلا ببینیم کو طرفین؟ بعد هنوز سر کارتونین جناب سروان؟ نه والا مو استفاده با کارو خدا چند وقت استفاده اینه؟ الان تقریبا 2 ماه ما هم یه بنده خدایی یه سری مشکلاتش پیش اومد دزدی نشبی بعد ما اکمه چی کنی بعد یه روز دیمه داخل درمونگاه بیمارستان بعد گفتیم رفیقی دوستی عدس ماره چی کمش بکنه والا یکی دارم الان مأموریت ایران نیست دست در نکنه در خدمتون باش قربان پاهش کنه دست در نکنه خدا حافظ خدا در خدمتون خدا دست کار نیست استفاده کار حساب چند شانس ما یادی اینه چی کنه بده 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 دوباره بده برو بدو کامرا تمرینه راه منجیلی راه مخاطری کاری که ما کردیم یه جوری با این تا خانواده خیلی تاثیر الان کم اعتمادش کمتر به نسبت خود نبوریم من بودای سخنا میشه مثلا بشه به ما بسیار سواب بیا بیا برا بالا بیا برا بالا
سر روسی جدی تو باید هم ازدواج کنیم پول میگیری مستقیم نبود پول میگیری ولی خیلی هدفش از پول دارم میگیری که من باشه ازدواج اون بعد نرمال از حسابی شاید مثل نگو چی خواهی بود یه بس همچه هستی ما الان یه موقعیتی قرار گرفتیم میشه نیاز به کمک داریم و هر چند برای رفیقمون دوستمون یه شاعری که سرش رو زیر کمک کردیم بالاخره همشون نه کسیش کمک ما نچه گفت که الان بعد از بیننده ما میگم کمک شاعر سر شاعر بزنیم وقتی در قبالش الان ما احتیاج به کمک داریم نخمون ما خواستن احتیاج به کمک داریم بند خدا کسی نمیشه که بیاد ما کمک کنه دیروز صحبت شدیم حالا دیگه انتظاری هم نباشه سه روز بگو تا بریم کمک شروع کنیم حقیقت نمیاد چون به خاطر اصلا هر بیننده بعضی هاشون واقعا میشه بعضی هاشون واقعا انرژی منفیه کسی ما کمک نکنیم ما قرار نیست که همه از ما کمک کنیم ما یه کمک کردیم ما قدر کمک کردیم قدر زندگیمون نابود و بید الان من حقیقت یه دوستری هم که دوران بردم که تا خانواده خواستم منم چطور وضعیتش میمونه نمیمونه اصلا دیگه خود خدا شرایط جوری نیست که واسه ولی از این به بعد هم خواهم میرسید با یعنی خبره کمک شاید کنیم یا کمک هر کسی دوست داری خب اونش نه نظر شخصی شده به ما مربوطی نیست ولی ما خواهم کلن تمرکز نمونم سر رویا مطمئنم اگر یه پیلی ما در سامنه های کاری من میخوام تمرکز کنم سر رویا و هیچ انتظار کمکی از اون ناشد اما الان ناراحتی حرف بزنی یعنی اگر پولم داشته بودی مطمئنم که حاضری کمک کنی بقیه ولی خود سر شهان رویا نه همه اشوال بنده خواه هیچی نهاره اصلا چیزی آخر میبینی یعنی یه میوکی به یه چیزی اینقدر خوشحالی بود در قبال مثلا یه چیز ساده اینقدر خوشحالی بود نمیگم ما الان حیدری کمک شهر کنیم بالاخره در حد توانمون میخوایم که زیاد در حد توانمون ما هم بزرگ کنیم خیلی کار خیلی چند تا بیننده خب یه سری پیامل منفی دان که تو ناراحتی هستی دیگه چه ده؟ الان این تاریخ یوتیوب ثبتیم از وسیل موازی میشن گفته حالا بگم چه عمل بالاخره مشکلات پیش میاد من ایدو این چرخ فلک این چرخه یا ببینی او پایینی برقی میبند امور یا ببینی هم برقی میبند اموری خطرناکه سفتی زمین رو اصلا یا سفتی زمین همون پایسته کتلی این چیپ پیل رفت ازان همون این چیپ پیل رفت ازان معلوم که من میگم معلوم که میگید باید ستوبرین پار ستوبره شد بزنی حاجی اگه معلوم که انوانه چیه دیگه بتونه روی میاره روی پابره بازی کن رو بازی کن پابره ده شوی برا رویا ناراحته استرس داره فکر میکنم چی کنم بابا ما میدونی این زمین رو عزیزم بیا بسیار بخواه بیا داخلی بزرگه بیا بگو بیا سلام بده برا سلام میدن درد
بدو برید امره بدو فقط بدو ها بیننده هر چی خواهم بگم بعضی‌هاشون نه اون کار بیننده نه چی منفی داره باز اون نازده بگه بالاخره نظرش نمیاد خب مثلا ما خون کلان شما میگویی که الان بنده ها لازمه پیل دار کسی ما کمای نچه ما یا پولامون از می چردیم بالاخره اون یه سرمایه گذاری کنیم سیو اون در واقع خیلی درسیم به پیل بچیده جور کنیم ببینیم که خانم نره تو به تو نوشیدنی بده بعد اوضاع خراب کنه که الان که با من ازدواج نه غیر از این هر چیزی جارتی شده آمید سجارتی تحصیلانی نکن فقط رویان رو دوست دارم از این بعد فقط رویان رو دوست دارم یه کسی مهم نیست نه انشالله مادرش هم پیدا کنه این ترسه ولی ما هرچند ما تازه که داریم بیاریش میگی تا شدوغ نه ترسه لیکن راسته براشی چیزی همه باید بسید ele vai que ele vai comer antes de jogar. بیا داده بریم الان کلبه مهم الان ما بلی آلفا فرنسه یه بحث سی آلفا هست برنس دیگم آلفا یه چند روزی ایره چند شوقه نیا الان سری که نور بی چهار روز که نبی آلفا هم نبی اون چند روز دیدی که با مراتب داخل کو یه شو بیشتر آلفا تیمه نبی بقیه شوش اصلا نبی تیمه اصلا من پرسون که دارسته کله هم نمون بیرو یه بحثی وجود داره میگم شاید آلفا به جای آرزو خلن داشته بید شاید بعد شاید نیاز باید یک به جرونه خب مثلا یه خورده مشکوکم مثلا غیر ممکنه آلفا از زمانی که این رویا و مادرش موبیه بیشتر موقع تیفون رو نبید ولی قبلا احتمال دیدم الان باید یه ردیابی یا یه سنسوری بس کنیم آلفا هم نمیرا چی رو یه بنده خدایی هم تماسی رو با که دنبال آیره جرونه تقریبا یه 30 میلیون پیچونه برو بازی کن نترس حرف بزن تا بازی که بیا بیا سری که نبودی خدا ما بودی بی ساخش کسی با تو وزنت زیادی آجی شکسته اصلا ربطی نداره مال ما شاید موضوع نیست هر روز رویانه بریم پاک هلو لورد بگم بایم ساده حساب کنم خدا خیلی ورزش خیلی خوبه سی تو Yok basık diyor. Geç kimse geç. Götürüyorum. Burada tane tek kimse. Burada.
ها؟ بزن؟ ما بيبون يني ما بزن چقدر چی کوتاه‌تره اون کار می‌کنن بازنده شجاع رایگان در اختیار مردم سری فاصله بود کوت قلعه ها کن Kuts kalatusu da. Sen enerjman kuts kalatusu. Sen yine kalatusu da lordu gune. برادر Sen de arkadaşı mı? میرم شوزرم باشگاه برو. Ya sen kadar. Ya. Kalatusu. Güzel ama. هو بياخد معه ايه ده بيجري ده بيجري ها بتوصل موجة موجة انا بجو انا بدي موجة موجة هو بده شو هو شو هيصير ايه يو دبره ها صندلی ها صندلی اصلا بود باید با حرف بزنیم آره میتونی خاله میشه با بگو با صحبت کنیم میبریم آره میتونی ها چه اسمش بگو سنه بیا بریم اصلا بیا بریم با حرف بزن میبریم برا با حرف بزن میبریم اصلا صحبت نکنی حرف بزن صحبت کن حرف بزن حرف بزن میام تبي سريو زنجي تعدیله چیزی پیش زدی او يابو دست بجوی یا دست بجوی نيه بس دست بجوی من کردی نيه بس مثل ما يدرش تعرف شكله ايه يو بس دي يو آبره بشینی آبره بالا بشینی حالا تاثیر همون داروه انا ببین بازار من چی دارم ببین بازار بس چی ما بازار زين اون خراب بودیم به دسته داریم دابرين اون بازار من چی دیدیم دارن آلفا هم منتظر مونه حیوان به دوم بسته یه طرف بیدی دو طرف رسمه تسلیم بیدی
خفت من خفت من الشولار خريهم بوصلين دوباره شد مالتونه خوی سیخو زوما خريهم خميسة سنة شوالي نسه ها يسيخهم نه خوب برو شو بعد موضوع مسافيو میخه مش عارف سيو شبه هوا بارونیه سرم چه هوای دنج ولی آقا نیما عزیزم ليش راحت راحت یه ساده مدرسه شوی باید مثلا هرچی پیسی؟ میخوام خواهم یک چی بسوناتیش یک چی بسوناتیش میالو برن؟ داره یک چی بسوناتیش سبرای مدرسه نبوش باشه؟ چه شده؟ سرنامه شده؟ پیچی بردم دام شونی نجیرنا هم 30 سالش میگو کمی؟ از این حالا تا 6 سالگی باید بیام کم کم متناسب با سنشون هرچی چی لازم بود آموزش خوش بوره دقل حالت چه موزیکی نه رو ساکتشی نه بیشتر هم بسیاری چه رو صحبت sizi c'è devo سکنه نمونه فیلم بگیریم نه ما که حتی ما با مردان رفتیم تا جدو در رفتیم کنم نمیدونم فیلم بگیریم با اون معلومش صحبت میدیم چطور نه ایشون گفت شاید چی معلومش آقای یا خانمه؟ نه خانم گفتی آقای دام بزن بگو خانمش میزن معلم گو نهش گو شاید چطوریه کم زنده سختی کشی بعد صورت شاید چون میتونی با صورت ارتباط باشد برقرار کنی با همسن ساله خوش بهتر جوری برای یه مدت باش کار کنم که یه هیچ ترسی نداشته باید صحبت چیه نمیشه راحت تر مثل ما هم صحبت کنم تا بگید چی ولی حالا مشکلات خون همیشه بینیم کنار خانم حتما بره سراغش بهش بگرداره میخوام یه برنامه دارم بعد الان هم خود هوا سرد بود خیلی سرد یه چیزی که هست یه چند درصد احتمالی که برم ما شاید مادر رویا خوش رفتم یه درصد احتمالی شاید اصلا دست چون فرار چه داریم مثلا شاید خوش دوست داشته بود رفته بود با همه چه بود رفته بود میخوام برم اون ای زادبی چه قبلی رفتیم داشت پیدا شدیم اون دادی شدیم رفتیم اون باشی گشتیم یه جایی برم به مال بیرن اون تو فقط موازن رویا بود مشکل تنفسی داریم با هم سرد نه خیلی زیر پوش میدونسی؟ سرده سیدی نیستی درسان بره حالی بده نه من برم مثل نه بود درس نمیسر درس آقای دنبال بگردیم مادار بند خودم بگیم کوهستان بابان سرد بود سیش بیاره بده سرش بیاره با چند روز پیش آقا بیگرم بیاره هم بیاد فصل سرد آیا مقدار دنبال بگردم نور بی مقدار رزوم اومد چون دو شو زنگمزه اومد بعد فقط موضوع رویا بود مادار ایجالی که من
دارینی به پشتی قضیه برس بودوی خودش من این سم کردم پیداش کنم مالش پیدا کنم خیلی ما الان 1000 چوبی رفتیم از اون خواست من اون اتاق رو انداختیم باید سای کل بند من الان رسیده بود 13 کنم سعی سرگرتی در میکشه خب ما سر نمیزنیم ولی چیه کتاب کتاب آمار بروی مدرسه من ایبات بودیم باید بره با مرتب برسه کلاس چی مرم میگم نی خبره هوا بارونیه تم بیماری ما خرایم شکایت کردیمه دیمش دست پلیس دست قانون میگم الان 2 ماهه چه کنی؟ اگر کار آموشن بیه الان بالاخره ما تونستیم از سنلخی به دست بیاریم شاه خوش رفته بود ما حداقل برای ببینیمش بگم آقا هات خانم اگه ما دوست نداری حداقل بیا بچه بو اگه نداره من حرفیه او رضاکارتی خبریش نوبی به نظره؟ نه هیچ خبری از نوبی بگو همه بگم شاه خوش رفته بود حالا آقا ما پیداش کنیم بگم خواست خانم بیا بچه حداقل به ما بوه رایتی نگو بچه گناه داره آرزو خانم مطمئنم 1000 سال رویان بیل نیچه بره آرزو خواست با تو ازدواج کنه میگم آقا شاید یه نه آدمی بیچاره اخلاقیات و رویات ما خشش نومد اتفاقا خیلی تونه دوست داشت رویان خیلی دوست داشت قرار با هم ازدواج کنیم مطمئنم اون رضاکارتی خبر داره چون رضاکارتی دنبالش بیاریم مطمئنم اوزایشتی خبره نیسته تنها مریضی هرچه کنیم دست درسته نگرانی دونان نگرانی بالاخره عاشق هم بین ولی تو نیم اون مطمئنم یه عامل خلافکاره یه رضاکارتی سری اولیش رفتم توش من یا نیگم دونم کنه حتی باش بحث نکردی شاید اصلا زان لو به آسیب یه چیز دم هست رضاکارتی اصلا چطور رویانه بود من اصلا نبیرم من جریان من نبیرم چطور رویانه مثلا میبور رویانه آورده بود مادرش نبود گو و رضاکارتی گم برای بیارشون رو که با هم رفتم اون رو فقط یه بچه او رو بید اصلا گفت چیزی به اسم خانومی چی شما گفت نبید گوی بچه هم آمار گرفتم یه بچه فلان جای با مشخصات اون بچه نرداشت تو اگر راست گفته بود دروغ گفته بود خدا دونه مدت نشانی ترام قانون خنیسیم برایم به زور بجریم میشه ما تازهش را داشته میتونیم باشو صحبت حالا خیلی حالا برنامه چنه برایم تیر رضاکارتی برایم رویان باید مدرسه تیر رویان میریم در مدرسهش الان در تای میشه چی باوز اینسش کنم میخواه فعلا چی بیا چند روز بیام کلن باشون سر چه شیگم بلک بورد؟ نه بلک بورد؟ همین تختیل گرین بورد؟ سر اونو باشو کاری کنیم که بینیم اصلا بعد خوندن و نوشتن اول بار با محیط آشناشون کنیم بعد کم کم خوندن و نوشتن فعلا به نظرم نخواه ها؟ فعلا نه فقط این مدرسه شون هم نیم شروع
هر چند تا بگوی من نیاستم من باید برای من این کو دنبالش بگردم چون یعنی تقریبا نزدیک 6-7 ماه داخل کوبی که حتما یه جای داره که الان این 60 روز پیداش نبودی من مطمئنم حتی بایسته میرو من مدرسه شو بینی دول بدن تو چون باش آشنایی برش مدرسه شو بیارش راخی با هم بریم من باش آشنا بودم شاید یه روزه تشریف بود مدرسه بازه؟ بازم فقط داخل شنل عادیه ها؟ الان رویا یه با کم زبون واکنه آجی باش آمده من داخل حیات حداقل منو بدی نه ایچنو بهتره باید عادت کنه والا که خوش به تنهایی از پس مشکلاتش بر بیاد تا چه باید وابسته بو احمد بالاخره الان رویا نزدیک 3-4 سالشه پای محیطه کم بره یاد میگیره عادت کنه به جمع عادت کنه رفیق دوست جدید پیدا کنه فقط خدا کنه که هیچی نه آمون رویا نه برش ها؟ نه یا نونه که داخلی مدرسه ها؟ نونه ولی با خیلی هم مراقب کن با حواسمون جمع کنیم چه؟ فقط نباید بفهمه که ما ثبت نام رشته مدرسه البته فعلا که زندانه طبق آخرین آماری که گیر افتادم ولی یه ماهش هم دیگه فکر کنم نزدیک تمامه الان با تو مریه شده نیتری بیاستن تقریبا فکر کنم 10-15 روز رس زندان حالا خبر کلو الان برم سراغ رضاکارتی حاضر رضاکارتی کجاست؟ برم سر جاش برای دمی داروخونه باید تا یه مقدار دارو بسونم میخوام برم اکو یه مقدار دارو بسونم این خواب ریک هست میبایسی؟ این خواب ریک چی؟ حالت خوب نیست نخواه جور افتتی ها؟ چه بگم حاضی به خدا اصلا ما سرباسیت خوب نیستی با خیلی بری هم پاتش کسی هم ما چی گم مثلا آرزو خانم فرار نچرد اینه بلا استر شورد اگر نه خوش آرزوش به چی بیاته رویا آرزوش یکی با تا ازدواج کنه واه خیرت آنشتا
شهر واسه میتونم برای هر اومد زمین بیای رزاق رویا حتی اخلاق نمیگه یا تا کم تدیر یا کم شدیر مداش نبید آدم شهر دنبالش کردی و سریزاش رو نبی اصلا چند وقتی هم خون نمیمی اصلا پیشون امزاش عوض شده شاید بیننده مون چند تا پیجیر هزار کارتی هستن شاید بترن کمش میکنن آدرسیش بدن مون نگم چه؟ یه خواه خواست نه بعدش هم علا برسه کلبه برای تا نهاری درست کنه اون سر رویا بعد برگرد بیا رویا نبیا نهار چی خیلی؟ نهار چی خیلی؟